به نام خالق هستی چه کسی پول مرا برداشت. فصل 11. قدرت سرمایه گذاری موفق. یک سفر دریایی اکتشافی واقعی تنها مبتنی بر جستجوی مناظر جدید نیست، بلکه عبارت است از داشتن چشمان جدید. مارسل پروست. 4 دسته سرمایه گذاری. 4 دسته بزرگ سرمایه شامل موارد زیر است: 1. تجارت. 2. املاک. 3. اوراق بهادار. 4. کالا. یکی از دلایلی که بیشتر مردم نتیجه ضعیفی از سرمایه گذاری می گیرند این است که فقط در یک دسته سرمایه گذاری می کنند. سرمایه گذاری قدرتمند نیازمند 2 و یا شاید 3 یا 4 دسته از سرمایه است. در دنیای امروز بیشتر مردم اصولاً به جای خانه شخصی یا آپارتمان خالی در اوراق بهادار مثل سهام، اوراق قرضه، سهام متقابل یا حسابهای سپرده سرمایه گذاری می کنند. چرا؟ پاسخ دوباره مربوط به کلمه آسان است. اوراق بهادار محبوب هستند زیرا ورود به آنها و خروج از آنها ساده است. همچنین وقتی با سرمایه گذاری در تجارت و املاک مقایسه می شود، به عنوان سرمایه گذار مهارت مدیریتی کمی برای اوراق بهادار نیاز دارد. از دست دادن کنترل. وقتی رانندگی می کنید ماشین شما پدال گاز و ترمز و فرمان دارد تا شما کنترل کامل ماشین را داشته باشید. با سرمایه گذاری در اوراق بهادار شما اغلب کنترل سرمایه گذاری را کاملا به غریبه ها می دهید و امیدوارید آنها بهتر از شما رانندگی کنند. از دست دادن کنترل خیلی خطرناک است، ولی اگر ندادید چطور رانندگی کنید، بهترین راه دادن کنترل به دیگران است. برای یک سرمایه گذار حرفه‌ای اشکال بزرگ سرمایه گذاری در اوراق بهادار این است که سرمایه گذار با نداشتن مدیریت فعال کنترل تجارت را دست سرمایه گذار می دهد. به عنوان مثال، اگر من سرمایه گذار کوچکی در شرکت مایکروسافت باشم، برایم سخت است به بیل گیتس تذکر بدهم پول زیادی هزینه می کند یا من سود بیشتری برای سرمایه گذاریم می خواهم. ولی من در تجارت شخصیم و در دارایی های املاکم می توانم این کار را بکنم. من کنترل کامل روی پولی که به دست می آورم، هزینه هایم، مالیات ها و کاری که می خواهم با درآمدم انجام دهم دارم. همچنین کنترل بهتری روی فعالیت هایی در تجارتم که صادقانه نیستند خواهم داشت. موضوع دیگری که در اوراق بهادار از کنترل خارج می باشد این است که مزیت‌های مالیاتی کمی دارد. یکی از بهترین دلایل داشتن تجارت شخصی یا سرمایه گذاری در املاک این است که بخش مالیات عاشق شماست. به نظر من تجارت و املاک برای کسانی که مهارت مدیریت آنها را دارند بهترین سرمایه گذاری است. بدون مهارت‌های مدیریت کنترل کار سخت می باشد. اگر شخصی مهارت‌های مدیریت نداشته باشد، دسته‌های سرمایه گذاری، تجارت و املاک برایش کابوس هستند. اگر نمی توانید رانندگی کنید و نمی دانید چطور گاز، ترمز و فرمان ماشین را هماهنگ کنید، رانندگی کردن برای سلامتی شما خیلی خطرناک است. پس اگر تجارت و املاک مزیت‌های زیادی دارند، چرا بیشتر مردم در اوراق بهادار سرمایه گذاری می کنند و کنترل آن را از دست می دهند؟ به نظر من جواب باز هم در کلمه سادگی می باشد. برای میلیون ها نفر دادن کنترل پول به سایرین به جای یادگیری چگونه راندن آن
ساده تر است. برای همین میلیون ها سرمایه گذار در سهام متقابل سرمایه گذاری می کنند بدون اینکه بدانند چه کسی آن را میراند. برای خیلی از مردم گرفتار سرمایه گذاری در سهام متقابل راحت تر است. در نتیجه می توانند به جای یاد گرفتن رانندگی سخت کار کنند. سهام متقابل برای این افراد مثل گوشت و سیب زمینی در زندگی مالیشان است. خرید این سهام متقابل مثل رفتن به بخش غذاهای منجمد آماده سوپرمارکت است. همه چیز آماده است. تنها کاری که باید انجام دهید این است که شامتان را انتخاب کنید، پولش را بپردازید و آن را به خانه ببرید، گرم کنید و بخورید. من اگر در سهام سرمایه گذاری کنم آن را مثل دسر میبینم، نه غذای اصلی. وقتی تصمیم میگیرم و اگر از اوراق بهادار استفاده کنم برای این است که میخواهم پولم را به سرعت داخل سرمایه گذاری کرده و در موقع لزوم از آن خارج کنم. من اوراق بهادار را اصولاً به خاطر قابلیت تبدیل شدن به پول و ارزش کوتاه مدت آن دوست دارم. بزرگترین عیب تجارت و املاک این است که ورود و خروج از آن اغلب سخت، خسته کننده، پیچیده و مبهم است. من برای ارزش طولانی مدت آنهاست که در این زمینه‌ها سرمایه گذاری می کنم. خرید سهام مثل قبل از ازدواج است. پدر پولدار همیشه می گفت خرید سهام مثل قرار قبل از ازدواج و نامزدی است. شما به شام و دیدن فیلم می روید. اگر مناسب هم نباشید برای هم دست تکان می دهید، به خانه برمی گردید و دیگر قرار نمی گذارید. خرید املاک مثل ازدواج کردن است. قبل از ازدواج ابتدا کلی قرار ملاقات دارید. شخصاً تا حد امکان به دارایی ها توجه می کنید. سپس وقتی ملک رویاییتان را پیدا کردید یک جشن ازدواج بزرگ در بانک برگزار می کنید و سپس شما تسویه حساب می کنید و منتظر وقایع می شوید. اگر شما و ملکتان مناسب هم نباشید و ازدواجتان یک کابوس شود، طلاق گرفتن می تواند خسته کننده و پر از استرس باشد. وقتی موضوع تجارت پیش می آید، پدر پولدار می گفت ساختن یا داشتن یک تجارت همانطور که ارزشمند است بیشتر از همه دسته های سرمایه استرس دارد. اگر سرمایه گذاری در اوراق بهادار مثل قرار قبل از ازدواج و داشتن املاک مثل ازدواج باشد، سرمایه گذاری در تجارت مثل ازدواج کردن و داشتن بچه است. دنیا را از چشم یک صاحب تجارت ببینید. وقتی در سال 1973 از ویتنام برگشتم، پدر پولدار اصرار داشت به من چگونگی فروش، ساخت یک تجارت و سرمایه گذاری در املاک را یاد دهد. او می گفت اگر می خواهی سرمایه گذاری بزرگ و ثروتمند باشی، باید دنیا را از چشم یک صاحب تجارت و یک سرمایه گذار ببینی، نه یک کارگر که برای صاحب تجارت کار می کند. دقیقاً منظورش را متوجه نشدم و پرسیدم اگر در املاک سرمایه گذاری کنم چرا باید دنیا را از چشم یک صاحب تجارت ببینم؟ او خندید، دفترچه‌اش را باز کرد، یک مستطیل کشید و گفت یک کشاورز مایل است $10,000 برای این قطعه زمین بپردازد. اگر پولی بیشتر از این مقدار پرداخت کند تجارتش آسیب می‌بیند، زیرا کاشت سبزیجات و تجارت آن سود کافی برای خرید زمین ندارد. به عبارت دیگر اگر کشاورز بیش از $10,000 برای خرید زمین بپردازد، زمین بیشتر از تجارت ارزش پیدا می‌کند و تجارت کشاورز نمی‌تواند
از پس پرداخت هزینه زمین برآید. منظور پدر پولدار را فهمیدم و گفتم ولی یک توسعه دهنده املاک می تواند برای همین زمین پول بیشتری دهد. املاک فقط به اندازه تجارتش ارزش دارد. پدر پولدار ادامه داد یک توسعه دهنده املاک شاید مایل باشد $100,000 بابت همان قطعه زمین بپردازد که کشاورز قصد پرداخت $10,000 برای آن را داشت. زمین با ارزشتر است چون تجارت توسعه دهنده سودآورتر است. توسعه دهنده املاک آن قطعه زمین را با چشمان متفاوتی می‌بیند. مارسل پروست نویسنده و شاعر میگوید یک سفر دریایی اکتشافی واقعی تنها مبتنی بر جستجوی مناظر جدید نیست، بلکه عبارت است از داشتن چشمان جدید. فرصت‌های از دست رفته. در فصل قبل راجع به رانندگی در خیابان‌های شهر کیپ تاون و میزبانم که میگفت کسب درآمد از بازار املاک در این شهر حداقل به روش‌هایی که در کتابم گفتم غیر ممکن است. نوشتم یکی از دلایلی که من و او فرصت‌های یکسانی را نمی‌دیدیم این بود که ما املاک را از یک چشم نمی‌دیدیم. کور بودن در برابر فرصت‌ها. در بین سالهای 1960 تا 1970 پدر پولدار می توانست تغییراتی که وارد جزیره استوایی و خواب‌آلود هوایی می شد را ببیند. می دانست یا باید حرکت کند یا عقب می ماند. پدر بی پول من فقط می دید قیمت خانه اش بالا می رود. برای سالها هاوایی برای بعضی فقط یک رویا بود. سفر به هاوایی مخصوص ثروتمندان بود که اصولاً با کشتی انجام می شد. 5 یا 6 روز از کالیفرنیا به هاوایی راه بود. خیلی از مردم وقت و پول کافی برای یک سفر 2 هفته‌ای نداشتند. پدر پولدار ورود سفرهای هاوایی و میلیون‌ها توریست به هاوایی را میدید که نه تنها هاوایی را نزدیکتر بلکه قابل حصولتر می‌کرد. می‌دانست هواپیماهای مسافربری جدید همه چیز را تغییر می‌دهد. دقیقاً همانطور که کشاورز ارزش زمین را $10,000 و توسعه دهنده قیمت آن را $100,000 می‌دید، پدر بی پول من تغییرات را از چشم یک معلم مدرسه و پدر پولدار این تغییرات را از چشم یک تاجر و سرمایه گذار می‌دید. چشم‌ها کاملاً متفاوت. از روی طعنه میگویم در طول دهه‌های 1960 و 1970 پدر بی پول بیشتر از پدر پولدار درآمد داشت. پدر بی پول صاحب یک شغل دولتی با درآمد بالا بود، ولی در طی دهه 1960 پدر پولدار کسری پول نقد شدیدی داشت. هر $1 که ذخیره می کرد صرف ساخت تجارت و خرید هرچه بیشتر املاک که توان آن را داشت می شد. پدر پولدار فیش حقوق ثابت نداشت و زمانهای زیادی می شد که او کاملا بی پول بود، ولی به جلو رفتن ادامه داد. در این دوره پدر بی پول واقعا در شرایط بهتری بود. می توانست سرمایه گذاری هایی که پدر پولدار آنها را می خرید به دست آورد. پدر بی پول با شغل پردرآمدش می توانست راحت تر از بانک وام بگیرد و املاکی را بخرد که قیمت آن سرسام‌آور گران می شد. پدر پولدار باید از بانکی به بانک دیگر سراغ این سرمایه گذار و آن سرمایه گذار می رفت تا پول پیدا کند. مردم سخت به او اعتماد می کردن چون پول زیادی نداشت و شغلش معمولی بود. اگرچه پدر بی پول در آن زمان شرایط بهتری برای پولدار شدن داشت، اما کاری نکرد. در عوض سخت کار کرد، مشغول ماند، یک خانه خرید، پول پس انداز کرد و از اینکه قیمت خانه‌اش بالا می رفت هیجان زده بود.
سپس ناگهان در سال 1967 این پدر پولدار بود که با خرید یک هتل بزرگ در سواحل وایکیکی از بیپولی خارج شد. تنها چیزی که پدر بیپول گفت این بود چطور او توانست یک هتل در سواحل وایکیکی بخرد. او حتی یک شغل واقعی هم ندارد. قدرت سرمایه گذاری پدر پولدار. چطور به هرچه می‌خواهید دست پیدا کنید؟ از 1970 تا اوایل دهه 1990 ثروت شخصی پدر پولدار به طور تصادفی افزایش یافت، ولی در همان زمان پدر بیپول فقیرتر می شد. در نیمه دهه 1970 پدر پولدار دیگر فرد بیچیزی نبود. او دیگر به دنبال پول نقد نمی گشت. گردش نقدی او با سرعت از سرمایه گذاریش سرازیر می شد. در کنار هتلی که در سواحل وایکیکی داشت و از پولی که از آن به دست می آورد چند هتل ساحلی و املاک تجارتی دیگری خرید. او به جای تلف کردن پولش به طور مداوم سرمایه گذاری می کرد که پول بیشتری برایش به همراه داشت. بعد از سال 1970 پدر بیپول من شغلی نداشت. بعد از شرکت در انتخابات ناموفق برای فرماندار که بر علیه رئیس او فرماندار پیش می رفت، پدر بیپول من طبق بیانیه دولت وارد لیست سیاه شد و کارش را از دست داد. در سال 1973 در حالی که هنوز در شرکت وابسته به نیروی دریایی بودم و در هوایی سکونت داشتم، اغلب به ساحل وایکیکی می رفتم و با پدر پولدار ناهار می خوردم. از او راهنمایی می‌خواستم تا برای روزی که از نظام خارج شدم آماده باشم. در طی آن سال دائما از پدر پولدار می‌پرسیدم چطور با هیچ چیز توانست به هر چه می‌خواست برسد. اگرچه بارها راجع به ایده‌اش در سرمایه گذاری قدرتمند شنیده بودم، اما در آن زمان سن کمی داشتم. اما با گذشت زمان بزرگتر و عاقل‌تر شدم و 2 پدر داشتم تا آنها را با هم مقایسه کنم. در نتیجه احترام بیشتری به برنامه‌های پدر پولدار می‌گذاشتم. در طی این ملاقات‌های ناهار پدر پولدار گفت من به عنوان یک جوان می‌دانستم اگر از برنامه سرمایه گذاری قدرتمند پیروی کنم یک روز به هر چه می‌خواهم می‌رسم. من در سن 25 سالگی بیشتر به برنامه او علاقه‌مند شدم، به خصوص وقتی کلمات توانستم به هر چه می‌خواستم برسم را می‌شنیدم. در آن لحظه برنامه سرمایه گذاری قدرتمند پدر پولدار را فهمیده بودم، اما به نظر می آمد کار زیادی برای انجام دادن داشتم. وقتی می توانستم هتل بزرگ او در سواحل وایکیکی و تمام املاک ساحلیش در قسمت‌های دیگر جزیره را ببینم، بیشتر به برنامه‌اش علاقه‌مند می شدم. بالاتر از همه این که به نظر می آمد من بتوانم بهتر از برنامه‌ای که پدر بیپول برایم تحریزی کرده بود عمل کنم. بخش اول شروع شد. در طی بخش اول از بازی پول شخصی من در سن 25 تا 35 سالگی می دانستم شغل جدیدم یادگیری ساختن تجارت، سرمایه گذاری در املاک و برای دسر سرمایه گذاری در اوراق بهادار است. اگرچه می دانستم احتمالاً در بخش اول و حتی بخش دوم کمتر هم از درجه هایم پول در می آورم، اما می دانستم اگر خودم را قبول داشته باشم می توانم در نیمه دوم یعنی سن 45 سالگی شرایط بهتری را به دست آورم. برنامه پدر پولدار برای سرمایه گذاری قدرتمند. این بخش از فصل جاری مرور ساده‌ای از برنامه سرمایه گذاری قدرتمند پدر پولدار است.
در فصل‌های بعد وارد جزئیات بیشتری در مورد چند نکته می‌شوم که کمک می‌کند این برنامه عملی شود. امیدوارم بتوانم همه نکات مهم این برنامه را به شما بگویم، ولی می‌ترسم به اندازه یک کتابخانه کتاب شود. راهی که یاد گرفتم چطور برنامه سرمایه گذاری قدرتمند پدر پولدار را اجرا کنم. فهمیدن مفهوم و سپس پیش رفتن و یاد گرفتن اجرای آن بود. من در سن 25 سالگی شروع به یادگیری چگونگی ساختن و اجرای یک تجارت، سرمایه گذاری در املاک و شناختن و اجرای سرمایه گذاری در اوراق بهادار کردم. به عبارت دیگر میخواستم روی سرمایه هایم خودم کنترل داشته باشم، نه اینکه این وظیفه را به غریبه ها بسپارم. مطمئن هستم راهی وجود ندارد که شخص با خواندن کتاب انجام این برنامه را یاد بگیرد. مثل یاد گرفتن موتور سواری با خواندن کتاب مربوط به آن است. امکان ندارد. حتی اگر کتاب بخوانید به موتور احتیاج دارید. همانطور که برنامه سرمایه گذاری قدرتمند پدر پولدار را می‌خوانید، پیشنهاد می‌دهم توجهتان را به دیالوگ شخصیتان، مکالمه بین خودتان بیشتر کنید. ببینید میگویید میتوانم یا نمیتوانم، یا اینکه میگویید به نظر میآید راه سختی باشد. من جواب ساده تری میخواهم. اگر دیدید میگویید نمیتوانم و سرمایه گذاری آسانی میخواهید، پس سهام متقابل پاسخ شماست. برنامه سرمایه گذاری قدرتمند پدر پولدار نیاز به مالکیت تجارت سودآور، سرمایه گذاری در املاک که گردش نقدی مثبت تولید می کند و سپس سرمایه گذاری در اوراق بهادار که سود بیشتر از حساب سپرده بانک تولید می کند دارد. اگرچه من این برنامه را در کتاب‌های دیگر هم توضیح دادم، اما در این کتاب به جزئیات بیشتری راجع به مالیات و قدرت نفوذ که ترقی مهمی در سود بازگشتیمان دارد می‌پردازم. برنامه سرمایه گذاری قدرتمند پدر پولدار برنامه پایه است که ثروتمندترین سرمایه گذاران دنیا از آن پیروی می کند. 1. تجارت را شروع کنید. 2. گردش نقدی حاصل از تجارت را در بازار املاک سرمایه گذاری کنید. 3. گردش نقدی اضافیتان را وارد اوراق بهادار کنید. 1. تجارت شخصی شما بهترین دسته از سرمایه است، زیرا اگر موفق باشد می توانید بیشترین درآمد با کمترین کار و حداقل مالیات را داشته باشید. یکی از دلایلی که وارون بافت شرکت برکشایر هاتوای را به جای شرکت تولیدی پوشاک به شرکت بیمه تبدیل کرد این بود که مزیت‌های مالیاتی شرکت بیمه خیلی بیشتر است. به عبارت دیگر، قوانین مالیات برای تجارت‌های مختلف متفاوت است. همچنین او با سرمایه گذاری در نهادهای حقوقی مختلف به جای سرمایه گذاری شخصی سود سرمایه زیادی به دست آورد که به خاطر تفاوت‌های قانون مالیات بود. همیشه به خاطر داشته باشید مالیات ها بالاترین هزینه ها هستند. اشکال تجارت این است که اگر در ساختن یک تجارت سودآور موفق نباشید می تواند ورشکستگی بزرگی باشد و شما پول زیادی از دست دهید. برای همین اغلب پیشنهاد می دهم یک تجارت پاره وقت بسازید و شغل روزانه‌تان را از دست ندهید. 2. شتاب زده پول دیگران. اولین شتاب دهنده در شروع یک تجارت استفاده از پول دیگران است. همانطور که در تجارت
موفق تر می شوید این کار آسان تر می شود، چون سرمایه گذاران برندگان را دوست دارند. خیلی از مردم تجارتشان را با اعتبار شخصی، وام از افراد خانواده یا وام شخصی از بانک شروع می کنند. اگرچه برای شروع کار این لازم است، اما به یاد داشته باشید سریع‌ترین راه برای شتاب دادن یک تجارت دعوت از سرمایه گذاران دیگر برای پیوستن به آن است. به هر حال کلمه احتیاط، مراقب باش، چه کسی را به شراکت دعوت می‌کنی کاربردی است. شاید بخواهید کنترل مدیریت شرکت را نگه دارید و دخالت سرمایه گذاران را محدود کنید. همچنین مراقب باشید چقدر از حقوق را از دست می دهید، چون هرچه شرکت بزرگتر شود برای توسعه احتیاج به پول بیشتری دارید و شما باید به فکر دور دوم و سوم سرمایه گذاری دلار باشید. این فاکتور را وقتی برنامه تجارتی اصلی خود را ساختید وارد کنید. همچنین قادر هستید از طریق گردش نقدی اضافی از تجارت پیشرفت خود را مداوم کنید. 2 سال اول بعد از شروع کار شرکت پدر پولدار، من و کیم هیچ سودی برداشت نکردیم، بلکه همه درآمد را برای توسعه تجارت دوباره سرمایه گذاری کردیم. قدم بعدی پیدا کردن شریک با یک استراتژی است. با اعطای اجازه‌نامه‌های معین به شرکا و تقسیم کردن سود بین آنها می توانیم با استفاده از پول این شرکا و سیستم توزیع آنها تجارت را گسترش دهیم. ما بارها از استراتژی شریک برای رشد تجارتمان استفاده کردیم. 2. شتاب دهنده. انتخاب نهاد مناسب که تجارت شما را بچرخاند حیاتی است. قطعاً نمی‌خواهید تجارت خود را به صورت مالکیت انحصاری یا به صورت مشارکت کلی اداره کنید. منافع و یا نیازهای متنوع شرکت C، شرکت S، شرکت مسئولیت محدود LLC یا شرکت مشارکت محدود را مرور کنید و به همراه وکیل و مشاور مالیاتی خود به دنبال نهادی باشید که بهترین محافظت را برای تجارت شما داشته باشد، که نتیجه آن بهترین مزیت‌های مالیاتی و در پی آن بیشترین گردش نقدی خواهد بود. 3. شتاب دهنده. وقت دیگران. اگر صاحب یک تجارت خوب باشید، قدرت نفوذ دیگران و سیستم‌های دیگر را برای انجام کارتان خواهید داشت. به عبارت دیگر، اگر تاجر خوبی باشید، در حالی که تجارت پیشرفت می‌کند، شما از هیچ کسب درآمد می‌کنید. یکی از مردم بیشتر عمرشان را باید برای پول کار کنند، خیر چون برای یک تجارت مشغول به کار هستند، نه برای ساختن تجارت. 4. شتاب دهنده. قوانین مالیات. اگر صاحب تجارت باشید، مأمور مالیات طرف شماست. می توانید فصل 5 را با عنوان از مأمور مالیات بپرسید مرور کنید که چگونگی قوانین مالیات برای منفعت صاحبان تجارت و سرمایه گذاران نوشته می شود. با شروع یک تجارت حتی قادر خواهید بود هزینه‌های شخصیتان را در هزینه‌های مالیات پذیر قانونی تجارت وارد کنید. 5. شتاب دهنده خیریه. پدر پولدار همیشه متن کتاب مقدس را یادآوری می‌کرد: بدهید تا دریافت کنید. بخشنده بودن و کمک کردن عناصر اساسی در پیشرفت تجارت است. شاید ندانید در بخش‌های خیرخواهانه تان چقدر سود پنهان است، ولی بالاخره خواهید فهمید هرچه به مردم بیشتری خدمت کنید ثروتمندتر می‌شوید.
از ترکیب تمام این شتاب دهنده ها قادر خواهید بود بیشترین سرعت پیشرفت تجارت و گردش نقدیتان را به دست آورید. سپس می توانید گردش نقدی را دوباره در تجارت سرمایه گذاری کنید تا پیشرفت آن را ادامه یابد و یا اینکه در بازار املاک سرمایه گذاری کنید. سرمایه 2. املاک. شتاب دهنده 6. پول دیگران. برای سرمایه گذاری در املاک بانک طرف من است. بگذارید بگویم یک ملک $100,000 خریدم که پول آن به شکل زیر پرداخت شد. $10,000 از پول خودم، $90,000 از پول بانک. بانک به سرمایه گذار اجازه می دهد گردش نقدی فریبنده ای را به عنوان سود کلان از سهم سرمایه گذاریشان بردارد. به عبارت دیگر حتی اگر از لحاظ تکنیکی بانک صاحب 90% سرمایه گذاری باشد، سرمایه گذار سهم گردش نقدی بانک را هم برمی دارد، درست مثل برداشت سود کلان توسط بانک. خب به این موضوع فکر کنید. چند شریک تجاری می شناسید که سهم خود را از سود به شما دهند؟ در این مورد بانک همین کار را می کند. بانک 90% ریسک را می پذیرد ولی شما سهم سود آن را هم بر می دارید. آنها هیچ چیز به جز سود کلی بر نمی دارند که توسط مستاجر شما پرداخت می شود. از برنامه ریز مالیتان بپرسید آیا سهام متقابل هم معامله‌ای به این خوبی با شما می کند؟ آیا سهام متقابل 90% پول را به شما وام می دهد؟ فرض کنید 90% از ریسک ولی هیچ سودی دریافت نکند. این چیزی است که پدر پولدار به آن پول جادویی می گوید. برنامه ریزان مالی خواهند گفت کارفرمایان اغلب خود را با مشارکت کارمندان تطبیق می دهند. این نسبت 1:1 در برابر نسبت 1:9 در بازار املاک است. فصل 3 از بانکدار خود بپرسید را مرور کنید. در آنجا 3 نوع از قدرت نفوذ پیشنهاد شده توسط بانک آورده شده است. 1. تأمین سرمایه گذاری. 2. کاهش بها سرمایه کلی. 3. مالکیت افزایش بها. شتاب دهنده 7. انتخاب نهاد. انتخاب نهاد برای درک رازها و استراتژی هایی که پدر پولدار نسل‌ها به منظور محافظت از سرمایه املاکش استفاده کرد حیاتی می باشد. اغلب برای هر ملک نهاد خاصی را احتیاج دارید. در این صورت اگر یکی از املاک در خطر باشد بقیه نیستند. نهادهای معروف نگهداری املاک شرکت‌های مسئولیت محدود LLC و مشارکت محدود LP هستند. شما از وکیل و متخصص مالیات مشاوره های مناسبی می خواهید در صورتی که انتخاب آنها بر اساس شرایط قانونی شماست. شتاب دهنده 8. قوانین مالیات، کاهش بها و کاهش اوراق املاک. مأمور مالیات بهترین شتاب را به درآمد و گردش نقدی املاکتان به شکل کاهش بها به شما می دهد. این امتیاز گردش نقدی فریبنده هم نام دارد، یعنی پول زیادی امروز و نه وقتی بازنشسته شدید به جیب شما می رود. من بعد از ساخت تجارت در بازار املاک سرمایه گذاری کردم، زیرا امتیازات مالیاتی برای املاک همانطور که در فصل 5 به آن اشاره شد با امتیازات مالیات اوراق بهادار متفاوت است. اگر در مرحله دوم به جای املاک در اوراق بهادار سرمایه گذاری می کردم، قدرت نفوذ بزرگی به دست نمی آوردم. سرمایه 3. اوراق بهادار.
شتاب دهنده. 9. معافیت مالیاتی. مأمور مالیات امتیازات نفوذی بیشتری به سرمایه گذار می دهد، به شرطی که در پروژه های سرمایه گذاری کند که دولت به مساعدت مالی در آن نیاز دارد. بعد از اینکه پولم از قدرت نفوذ بازار املاک عبور کرد، اغلب وارد بازار سهام، به خصوص اوراق بهادار بیمالیات می شد. این اوراق می تواند رهن وابسته به شهرداری RAIT، اتحادیه سرمایه گذاری املاک و سایر سرمایه گذاری های اوراقی باشد. در این مورد من اکثراً 5 تا 8% سود معاف از مالیات از پول کنار گذاشته‌ام می گیرم. این سود بهتر از سود 1% دارایی مالیات حساب سپرده بانک است که کمتر از RAIT قابل تبدیل به پول می باشد، یعنی اتحادیه سرمایه گذاری املاک. شتاب دهنده 10. صندوق سرمایه گذاری تأمینی. صندوق سرمایه گذاری تأمینی به من اجازه می دهد با ضمانت سرمایه گذاری کنم. آنها منافعی دارند که به من پیشنهاد سهام متقابل ساده به دست می آید، ولی بدون ریسک کاهش قیمت. صندوق سرمایه گذاری تأمینی سهامی است که می تواند هر دو موقعیت طولانی مدت و کوتاه مدت را داشته باشد. از قضاوت استفاده کند، ضمانت با تخمین بهای کم را خرید و فروش کند، سهام و اختیارات معامله کند و در هر فرصتی که در بازاری که سود زیاد در ریسک کم مورد انتظار است سرمایه گذاری کند. استراتژی های مختلف صندوق سرمایه گذاری تأمینی وجود دارد، ولی هدف اصلی آنها کم کردن ریسک است، در حالی که از سود مثبت کلان و تحویل آن به سرمایه گذار را در تمام شرایط بازارها محافظت می کند. بیشتر این صندوق ها بر علیه کاهش سود در بازارها هستند که امروز با وجود ریسک بالای بازار سهام مهم می باشد. شتاب دهنده 11. اختیارات. سرمایه گذاری در سهام اختیاری به من اجازه می دهد تا قدرت نفوذ سرمایه گذاریم را وارد اوراق بهادار کنم. من به جای خرید سهام می توانم آن را به وسیله خرید اختیارات برای تقسیم بها کنترل کنم. اختیارات به من این حق را می دهد که در طی مدت مشخصی مقدار ثابتی از سهام به قیمت ثابتی خریداری کنم که قیمت چکش خورده نام دارد. یک قرارداد به من این اجازه را می دهد که سهامی به قیمت چکش خورده ثابت خریداری کنم تا فراخوانی اختیار نام دارد. من امکان خرید مثلا 100 سهم از سهام متضمن را هم خواهم داشت. مردم فراخوان‌ها را می‌خرند زیرا امید دارند قیمت‌های سهام بالا رود و آنها سودی کسب کنند. آنها همچنین به وسیله فروش فراخوان به قیمت بالاتر یا به کار انداختن اختیاراتشان، یعنی خرید سهام به یک قیمت چکش خورده وقتی قیمت بازار بالا است، کسب سود کند. از طرف دیگر قراردادی که به من اجازه فروش سهام در یک قیمت ثابت را می دهد به کارگیری اختیار می نامد. مردم این نوع اختیار را می خرند و امید دارند قیمت سهام پایین رود تا آنها سودی کسب کنند. این دست از افراد می توانند هم با فروش این نوع اختیار به قیمت بالاتر و هم با استفاده از اختیارات که فروشنده اختیارات را مجبور می کند وقتی قیمت بازار پایین است سهام دارایی قیمت ضربه خورده را بخرند، کسب سود کنند. شتاب دهنده 12. PPM. دفترچه عرضه خصوصی سهام.
دفترچه عرضه خصوصی سهام یک نوع عرضه سهام شرکت است که از ثبت فدرال معاف می باشد. در سال 1982 بورس اوراق بهادار آمریکا آیین‌نامه دی را اتخاذ کرد تا معافیت‌های ارائه شده محدود را تعدیل کند و تقاضاهای موجود قابل اجرا در عرضه خصوصی سهام و بازار فروش تأمینات را مؤثر سازد. مطابق با آیین‌نامه 3 دی قانون متفاوت وجود دارد. قانون 504 معافیت‌هایی برای شرکت‌های گزارش نشده پیمانی تأمین می‌کند. فروش تأمینات ایالات متحده بیش از $1,000,000 در طی 12 ماه مجاز است. تعداد نامحدودی از سرمایه گذاران می توانند این تأمینات را خریداری کنند. نیاز به سنجش کفایت سرمایه گذاران نیست. سهام می تواند 1 سال بعد از خرید در بازار عمومی فروخته شود. قانون 505 اجازه فروش بیش از $5,000,000 تأمینات ایالات متحده را می دهد. قانون 506 اجازه فروش مقدار نامحدودی از این تأمینات را می دهد. به هر حال هر دو قانون 505 و 506 نیاز دارند که سرمایه گذاران آنها معتبر باشند. اگرچه اجازه دارد 35 سرمایه گذار غیر معتبر را هم داشته باشد. سرمایه گذاری در دفترچه عرضه خصوصی سهام یک استراتژی سود کلان نوعی است که انتظار رشد ارزش سهام با گذشت زمان در آن است و برنامه خروج برای صاحبان سهام وجود دارد. اسناد و مدارک قانونی این نوع از سرمایه گذاری به طور حیاتی مهم هستند. شما مشاوره های قانونی تأمینات شایسته‌ای نیاز دارید تا سهام متناسب با شرایط خود را انتخاب کنید. شتاب دهنده 13 IPO عرضه عمومی اولیه سهام. یک عرضه عمومی اولیه سهام فروش مرحله اول سهام یک شرکت به عموم است. به طور نمونه IPO شامل سهام یک شرکت جوان، جدید و ناشناخته می تواند باشد. آماده شدن یک IPO گران است و تنظیم زیادی می خواهد، زیرا زمان محاسبات حرفه‌ای حقوقی بسیار طولانی لازم دارد. همچنین نیازمند مقدار زمان زیادی از تیم مدیریت اجرایی را می‌طلبد که ممکن است تمرکز آنها را از هسته تجارت خارج کند. به هر حال قدرت نفوذ زیادی تأمین می‌کند، اما امید می‌باشد در مبادله عمومی قیمت اولیه کم باشد و قیمت سهام بالا رود. IPO هم استراتژی سرمایه گذاری سود کلان است و برنامه خروج برای صاحبان سهام شرکت دارد. تبدیل $100,000 به $30,000,000 وارون بافت قادر بود به وسیله استفاده از روش مشابه سرمایه گذاری $100,000 را به $30,000,000 تبدیل کند. اگرچه به اندازه من در بازار املاک سرمایه گذاری نکرده بود، درسی که باید آموخت این است که قدرت سرمایه گذاری بر اساس کار توأم زمینه سرمایه گذاری و شتاب دهنده های قدرت نفوذ استوار است. این همکاری بین هسته های سرمایه است که $10,000 را به $10,000,000 تبدیل می کند. البته اگر بدانید چه کار کنید و سیستمتان راه اندازی شود. در ابتدا سخت خواهد بود، ولی وقتی سیستم شروع به کار کند گردش نقدی جریان می‌یابد.
تبدیل $10,000 به $10,000,000. بنابراین آیا کسی می تواند توسط یک دسته از سرمایه $10,000 را به $10,000,000 تبدیل کند؟ بله، می تواند. در حقیقت بیشتر مردم فقط با یک نوع از سرمایه شروع می کنند. آیا می توانید در همه دسته های سرمایه با موفقیت سرمایه گذاری کنید؟ جواب این سوال را شما می توانید بدهید. ضعیفترین پیوندها: اگر کسی فقط سهام، اوراق قرضه یا ملک خرید و فروش کند، اغلب مزایای سرمایه گذاری قدرتمند را از دست می دهد. ریسک بیشتری در کارش دارد و مالیات زیادی می دهد اگر اصلا پولی به دست آورد. یک سرمایه گذار با از دست دادن پیوندهای نامرئی یا شتاب دهنده ها بین دسته های سرمایه ضعیفترین پیوند می شود. کمبود آموزش یا رویای ثروتمند شدن سریع باعث می شود پولی که می تواند به دست آورد را از خود دریغ کند. همانطور که پدر پولدار اغلب می گفت، بزرگترین هزینه های ما پولی است که به دست نیاورده ایم. آیا در ذهنتان یک ایده چند میلیون دلاری دارید؟ آیا از اجرای دستورات جور و جور رئیستان خسته شده اید؟ آیا از زیاد کار کردن و پیشرفت نداشتن به سطوح آمده اید؟ آیا دوست دارید استقلال مالی داشته باشید؟ آیا از شکست خوردن در هراس هستید؟ آیا نگران دوران بازنشستگی خود هستید؟ اگر پاسخ شما مثبت است، این کتاب همان چیزی است که به دنبال آن هستید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.